شف ژامپیر میگه اون چیزی که امروز ما میخوایم درست کنیم و تو میتونی 17 سال تو یخچال نگهش داری. ولی یه شرط داره. سلام، من نسیمم به یه ویدیو دیگه. خوش اومدین. امروز میخوایم با هم دیگه عصاره مرغ و عصاره گوشت درست کنیم که میتونی 17 سال تو یخچال نگهش داری، ولی یه شرط داره. این شرط رو آخر ویدیو بهت میگم. Let's cook together, come along, bang bang. اول بریم سراغ درست کردن عصاره مرغ. به پیاز و سیر و هویج احتیاج داری. میتونی بهش تره فرنگی و کرفس هم اضافه کنی. پوست مرغ، تیکه های چرب و استخوندار، دونه فلفل، تخم گشنیز و برگ بو. تیکه های مرغ رو توی قابلمه داغ میریزیم تا روغنش در بیاد. به این کار میگن رندر کردن. بعد از اینکه روغن پس داد، تیکه های استخوندار هم میتونید اضافه کنید. 3-4 دقیقه درش رو بذارید تا بخار کنه. حالا بهش سبزیجات و ادویه ها رو اضافه میکنیم. آب میریزیم روش تا روش رو بپوشونه. میذاریم 3-4 ساعت با حرارت کم بپزه. بعد از اینکه پخت از صافی ردش میکنیم و اون عصاره رو توی شیشه میریزیم. حواستون باشه روی هر شیشه یه مقداری چربی باشه. مرغایی هم که پخته شده رو میتونید آب بکشین که بهش پیاز و فلفل و ادویه نباشه. بذارید برای گربه های محل. برای درست کردن عصاره گوشت تیکه‌های چرب و استخوندار گوشت گوسفند رو رندر کنید. به عصاره اصلا نمک اضافه نکنید. وقتی که روغن پس داد، یه قاشق رب بزنید، تفت بدین که طعم خوبی داشته باشه. اول گوشتای چربتر رو اضافه کنید که روغن پس بده. بقیه گوشت و ادویه و سبزیجات هم اضافه کنید. آب بریزید تا حدی که روی مواد رو بپوشونه. با حرارت کم بذارید 6-7 ساعت بپزه. حرفی که شف ژامپیر میزنه برای نگه داشتن این عصاره ها تا 17 سال کاملا درسته، ولی شرطش چیه؟ شرطش اینه که اگه در شیشه رو باز کردین باید تا تهش مصرف کنید وگرنه خراب میشه. پس بهتره تو شیشه های کوچیک بسته بندی کنید که هر بار درش باز شد تا آخرش مصرف بشه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. یه بار درستش کنید برای 17 سال تضمینی. عصاره مرغ و گوشت رو توی هر غذایی میتونین استفاده کنین. حتی وقتی میخواین برنج درست کنین، یکم عصاره مرغ و گوشت برنج رو خوش طعم‌تر میکنه. امیدوارم درستش کنید. دوست داشته باشین این ویدیو رو. اگه دوست داشتین ویدیو رو حتما لایک کنید و اگه هنوز به کانالم سابسکرایب نکردید لطفاً همین الان سابسکرایب کنید. تا یه ویدیوی دیگه، خداحافظ.